سلام بچه‌ها، خوش اومدید. جیسس کرایست داریم همه چی میلرزه. سلام بچه‌ها، خوش اومدید به یه ویدئوی دیگه. این سری می‌خوایم در مورد یوزر اینترفیس PS5 صحبت بکنیم. ویدئو رو هنوز ندیدم. از جاویدم خواهش کردم که تو این ویدئو کنار من بشینه و با هم دیگه ببینیم. همونطور که میدونید همه چیز دو نفره بیشتر حال میده، مگه نه جاوید؟ بله سلام بچه‌ها، خوب هستید؟ بله هکتور باهات موافقم. و خب همونطور که میدونیم یوزر اینترفیس همون رابط کاربری هستش که پلی استیشن 5 با مخاطب داره، همون منوی در اصل پلی استیشنه. می‌خوایم ببینیم چه فیچرهایی اضافه شده، چه امکاناتی وجود داره و ظاهر و شکلش چجوریه و با هکتور با هم بررسی بریم سراغ ویدئو. Hi everyone, I'm Hideaki Nishino, and I head up PlayStation's platform planning and management team. تو ویدیو قبلی ما اسم آقای مهندس رو یادمون رفت. یادت باشه هیدیاکی نیشینو هست. نیشیمن؟ نمیدونم، سخت بودیم. Hi everyone, I'm Hideaki Nishino, and I head up PlayStation's platform planning and management team, which includes product and UX design. Okay. Today, we are finally going to give you a look at the PlayStation 5 user experience. Okay. We will see some of the features that enable games to work together with the hardware and network to deliver a truly next-generation experience. Our vision for... چی گفت؟ این آقای نیشیرا کلا نیشینو. آقای نیشیرا مسئول طراحی قسمت رابط کاربری یا همون حالا منو، همون هر چی که اسمشو می‌خوایم بزنیم، UI یوزر اینترفیس هستش. حالا می‌خوایم ببینیم چی برامون ساخته، در مورد اون میگه. دست شما درد نکنه. PS5 user experience is simple. We believe that your playtime is variable and should be meaningful. Okay. PlayStation team members from all around the world work to deliver a PS5 experience that is completely centered on you, the player, connecting you with a great play and a passionate community of gamers. کنسول رو روشن میکنید، این صفحه اولین چیزیه که شما میبینید. البته فکر کنم اگه اوتو ساینین نباشه. البته اینم قبلش گفتش از نظر ما وقتی که شما بابت بازی کردن میذارید ارزشمنده، به خاطر ما اومدیم یک رابط کاربری ساده رو براتون ترتیب دادیم. همین اولش خب خیلی خوشگل تر از پلی استیشن 4 بود، ولی خب هر سال خب بالاخره یه تغییری داشته. پلی استیشن 1 که کلا منوی نداشت، راست وارد بازی میشد. پلی استیشن 2 هم یه دونه فقط منوی تنظیمات اضافه شد بهش، مموری کارت. پلی استیشن 3 فوق العاده یوزر اینترفیس همون رابط کاربریش به نظر من ضعیف بود. خیلی شبیه به PS4 بود، ولی نسخه کند و خیلی در اصل میشه گفت PS4 رو اومدن خیلی بهتر همون پلی استیشن 3 رو ساختن، ولی خب پلی استیشن 3 واقعا افتضاح بود به نظر من. از نظر من بالاخره تغییرش هم ندادن، یعنی ایکس باکس تغییرش داد یوزر اینترفیس ها، اما پلی استیشن تغییرش 4 سری تغییر. حالا همینجا این منوی اولش که خیلی قشنگه. منم خوشم. With a look and feel that's designed for 4K TVs, the PS5 user experience was built from the ground up to take advantage of the console capabilities, complementing the transformative games coming with this new generation. I should note that this video tour is from a pre-production environment on the PS5 console, so there may be a few small wrinkles or minor changes once the console launches in November. And now, میگه توی ماه نوامبر که کنسول به بازار عرضه میشه شاید یه سری تغییرات هم باز دوباره ما بدیم. این چیزی که الان میبینید یه چیز کلیه، ولی خیلی جزئیاتو شاید تغییر بدن. courtesy of our own Sid Schumann. Thanks Nishino-san. Welcome to your new PlayStation 5 console experience. This time, we've started up from rest mode. We've already created an account and signed into PlayStation Network, so let's log in. پلاس هم داره. In this case, I've resumed right where I left off in Sackboy: A Big Adventure, and here we're looking at PlayStation 5's Control Center. From here, it's one click and we're right back into the game, but let's take a moment and look around. The Control Center
خب بچه‌ها صدا قطع شده بود وسط ریکورد. داشتم میگفتم که من فکر میکنم این منویی که الان توی صفحه هستش منوی بین بازیه، یعنی شما دکمه پلی استیشن رو وقتی میزنید وسط بازی هستید این منو میاد بالا و منوی اصلی نیستش. آره چون این پایینم گزینه هوم هستش. آره. احتمالاً این اصلا هوم منو نیستش و خیلی هم پایین صفحه است. آره یعنی دقت کردید مثلا تو بازی قبلا نگه می‌داشتید دکمه پلی استیشن و یه بغل چپتون منو باز میشد، کویک منو میگفتیم. احتمالاً این شکلیش کردن. یه سری تایل و یه سری مستطیل هم گذاشتن اینجا که حالا اولیش در مورد اخبار و دومیش در مورد اسکرین شات هایی که گرفتیم، سومیش هم مربوط به بازی. حالا اون زیرم که دوستان آنلاین اینجا این و پروگرس، پس در نتیجه این منوی بازی هست. یه لحظه منو وسط بازی و اون پشتم بازی در حال اجراست، تم نیست. مطمئنی؟ آره چون اینجا نگاه بکنی لیتل بیگ پلنت فکر میکنم یا سگ بوی چی. حالا ببینیم. من فکر میکنم بازیه چون نوشته این پروگرس. The control center is always one tap of the PlayStation button away. It provides immediate access to almost everything you need from the system without leaving the game. This includes things like seeing who is online, checking the status of a download, managing your controller, power, and more. اون تیکه که حالا نشون دادش گیم بیس، میتونید کلا نوتیفیکیشن ها و فرندای آنلاین و همه چیتون رو میتونید از اون قسمت داشته باشید. البته خب خودش هم گفت دانلود این قسمت همینطور که گفته بود، حالا یه دسترسی سریعی به دستتون، به تنظیمات صدا، به دوستای آنلاینتون. These colorful characters are called cards, and they let you interact with games and the system in a variety of ways. First, as we've just resumed, the control center is showing a special card that allows me to get up to date on recent stories posted by. حالا چیزی که اینجا تا الان متوجه شدیم، عکسایی که دیدید، حالا عکسای رنگارنگی که آقای بهش میگن کارت یا کارت ها، تو این کارت ها بخشای مختلفی داره. بخش آفیشال نیوز هستش که میتونید اخبار بازی ها رو که به روز هستن رو ببینید و کارت های دیگه مربوط به بازی ها و چیزای دیگه هستش. حالا فعلا اومده کارت هم مخصوص خود بازی داشتش که حالا آره الان خودش هم میذارم توضیح بدم. آره بریم حالا بقیه‌شو ببینیم. حالا Publishers for games I am following. Another card here shows me recent media I've captured from my gameplay. این کارت برای کپچره، یعنی برای اسکرین شات یا فیلمی که شما ضبط کردید. در اصل اینا منوها هستن. In the create button on the dual. توی PS4 هم همچین چیزی هستش که کپچر گالری جدا بود، براوزر جدا بود. اینم تقریبا همونه، فقط کالرفول شده، یعنی دسترسی رنگارنگ شده دیگه. قبلا با میرفتی توی منوی، الان همون لحظه میتونی توی همین منو اضافه میشه گفت اینا اپلیکیشناتونن دیگه، یعنی برنامه‌ها و منوهایی که شما توی PS4 تون دارید. Sense controller. Let's check out one of the most powerful new features of the PS5 console. They're actually just to the right in this row, and we call them activities. Activities are part of the plan to remove barriers to gameplay. Let's get an example of one way they're used in Sackboy: A Big Adventure. With a tap of the PlayStation button, I'm back to playing the game. Sackboy: A Big Adventure. همونطور که گفتم اون این پروگرسی که اونجا نوشته شده بود در اصل وسط بازی بود و شما با انتخاب اون کارت میاید دوباره توی بازیتون که نگاه بکنی نوشته دکمه مربع رو بزنید ریزوم میشه. ریزوم یعنی که بیاد دوباره ادامه بازیتون رو براتون بیاره. همون کویک منو بوده که دیگه جایگزین شده با اون قسمتی که سمت چپ باز میشه. Adventure is packed with things to discover, and each level represents one type of activity I can play, many of which I can go back to later to discover more. I tap the PlayStation button to bring up the control center again. I can see a number of available activities, both active and suggested by the system. Let's take this first one, A Big Adventure, as an example. I can see that I haven't quite completed this level yet. I'm at 33%. Let's open it up and see more. Here I can see more information, including key objectives I haven't met. And I'm seeing a very important piece of information here. It says about 10 minutes left. This is PlayStation 5's personalized playtime estimate, giving me an idea how long it will take me to complete this activity. خب این کارتی که حالا الان باز کردیم نشون میده که شما چقدر از یه مرحله رو
رفتید جلو و میتونید همونجا ببینید که چند دقیقه مونده که این مرحله رو تموم بکنید. یعنی به شما توضیح میده که شما الان کجای مرحله هستید و چند دقیقه دیگه میتونید این مرحله رو تموم بکنید. یه سری هینت هم بهتون قبلش داده بود که خودش میگفت میتونید مثلا ابجکتیوا یا به حساب موارد مهمی که توی اون مرحله باید رعایت کنید به صورت توضیحی توی اون مثلا نوشته find the pinata back end، میگه اون به حساب ویو ابجکتیواتون رو نشون داده. یعنی کجا در پیدا بکنید چیکار بکنی که اون مرحله 100% حدود 10 دقیقه این مرحله زمان میبره بدون چیز بکنه. Some activities even let you jump directly to that place in the game. Oh. But there's more to see. نکته اینجا بود که اون مرحله یه جای دیگه سیو شده بود و شما جای دیگه ای بودی. اون مرحله تا اونجا سیو شده بود، شما با انتخاب ریزوم رفتید توی اون مرحله‌ای که اونجا بهتون توضیح داده. Here. For another example, let's open that activity back up. کارت لود نشد. It looks like I missed an objective. لودینگ هم داشت یه خورده. از این مرحله جامپ شد تو مرحله لودینگ داشت. حواسمون هست لودینگ داره PS5. To find the monk robe's costume piece. Looks like I need a little help. Some in-game activities, like this one, offer official game help. Game help is included as a benefit for active PlayStation Plus members in some PS5 games. In this case, I can open up that objective to get some hints without resorting to a web search. خب یه نکته باحال تو اون قسمت هینتایی که جاویدم بهش اشاره کرد، شما میتونید بازش کنید و اصلیش اینه که برای پلیستیشن پلاس ممبرز هست، یعنی برای کساییه که پلاس داره اکانتشون. پس ما پلاس نداشته باشیم نمیتونیم از این فیچر یا از این ویژگی استفاده بکنیم. این به شما کمک میکنه که اگر جایی گیر کردید یا مرحله یا به مشکل خوردید دیگه نرید تو یوتیوب تو گوگل سرچ بکنید اون مرحله رو چطوری رد بکنم. همینجا روی کنسولتون خیلی سریع بهش دسترسی پیدا میکنید و مرحله رو رد میکنید. Digging through long videos or articles that might contain spoilers. This particular hint is a video, and I can play it here in the card, and I can expand it to get a bigger view without leaving the game. Sometimes it's really useful to be able to see the hint on screen while you play. Some cards can be put in a picture-in-picture mode. چون که وقت شما بر ما ارزش داره دیگه نیاز نیست برید یه ویدیوی خیلی طولانی رو ببینید که حتی ممکنه یه سری اسپویلر یا مثلا فاش شدن مراحل بازی رو هم داشته باشه. همون تیکه‌ای که فقط برای رد کردن اون مرحله یا گرفتن اون امتیاز خاص مورد نظرتونه بهتون نشون میده. علاوه بر اون یه سری امکان داره که بدون اینکه اپ بازیتون خارج بشه صفحه بازی هم همینجا هستش. صفحه هینت یا حالا اون کمکی که قراره به شما بشه هم میتونید کنار صفحتون داشته باشید. در همون حال که دارید اون رو نگاه میکنید مرحله رو هم برای خودتون برید جلو. پیکچر این پیکچر بگو، تصویر در تصویر. Or as shown here, a side by side view. Super cool. And if you pin a card, خیلی هم از خودشون تعریف میکنن. Super cool. You can access it via the control center at any time. Now let's go find those rascally monk robes. Thanks, Game Help. The team at PlayStation wanted to make it really easy to chat with your friends on the PlayStation 5 console. So let's check out how it works. این منوی که الان به ما نشون داد همون اینویتیشن یا نوتیفیکیشن وایس چت یا پارتی چت. نوتیفیکیشنشون بالا میاد و همونجا هم شما میتونید جوین رو بزنید. لازم نیست دیگه برید تو منو دنبال جوین بگردید و اینا. یکم قبلا توی پلی استیشن 4 این اذیت کننده بود. نوتیفیکیشناش خیلی کند بود. البته امیدوارم ایناش برطرف شده باشه دوباره اونجوری اذیت کن نباشه. Here, I'm opening an interactive notification with a tap of the PlayStation button, and I've decided to join the voice chat that my friend just entered. Now, my friend could have done this on the PlayStation app for mobile devices, from a PS4, or in this case, from a PS5. The DualSense controller features an integrated microphone too, so I could start talking right away. But I always have the ability to hit the mute button on the controller or in the menus. دکمه میوت روی کنترلر هست، مثل این که من حواسم نشده بود. شما دیده بودی؟ گفتش که میتونید دکمه میوت رو همونجا رو کنترلر بزنید که میکروفون خود کنترلر قطع میشه، یا اینکه تو منو اگر نخواید صداتون بره.
Parties take on an expanded role with PS5, and they now provide persistent spaces to connect with groups that you play with. Here I have a couple of friends chatting away in the party. One of them has started sharing their screen with the group. اینجا داره میگه که اگر توی پارتی باشی میتونید با دوستا صفحتون رو به اشتراک بذارید. یعنی اینکه تو چی داری بازی میکنی، بازی میکنم بازیمو به اشتراک بذارم، بقیه هم که تو پارتی هستن بخوان میتونن بازی منو نگاه کنن. خیلی باحال. مثلا یه جا گیر کردی به دوستت میگی مثلا آقا من اینجا چیکار کنم، ولی کجا آخه بگی بذار بهت نشون بدم، میگه صفحتو اشتراک بذار بهت بگم کجا. Looks like they're playing Uncharted: The Lost Legacy. We can chat while we play, and I can watch his progress as well. یه نکته‌ای هم من در این مورد بگم، خیال خام بر ندارید با اینترنت این مملکت با 4 خط به گیم پلی رفیقتون برسید. انشالله بعد از 40 یا 400 خط میتونید گیم پلی رفیقتون رو ببینید. این فیچر زیاد به درد ما ایرانی‌ها نمیخوره، شاید هم بخوره، نمیدونم. اینت خوب دارید اینت خوب دارید که دمتون گرم، حالشو ببرید، ولی خیلی خوبه. This is another card that could be put in picture-in-picture mode or pinned to the side while you play. You can access it anytime via the control center too, but let's dismiss it for now. هم بازی خودتون رو میتونید بکنید، هم بازی دوستتون رو میتونید ببینید. خیلی چیز باحالی بود، من خوشم اومد ازش. Okay, let's review. So far, we've seen how activities on PS5 will make it easier and faster to hop back into PS5 games, and how you can get in-game help and chat with your friends. So that leaves online multiplayer gaming. Let's check it out. I see that some of my friends are online, so it's time to say goodbye to Sackboy for now and spin up a match of Destruction All-Stars. One of my friends in the party has already started a match, and we can join them from this card in Control Center. میگه که شما میتونید تو هر لحظه‌ای که بخواید جوین دوستاتون بشید از طریق این کارت که حالا در مورد دیسترکشن آل استار، بازی دیسترکشن آل استارز هستش. دوستاتون دارن بازی میکنن، شما هم میخواید جوینشون بشید، از طریق این کارت دکمه مربع رو میزنید، جوین دوستاتون میشید. البته یه توضیح هم که میده، میگه که این کارت ها به صورت هوشمند هم از سیستم بهتون پیشنهاد میشه، انگار یه کارت جدیدی ایجاد میشه که یه همچین بازی دوستت داره بازی میکنه، دوست داری بهش ملحق بشی، همین که خودت میتونی بری از منو توی گزینه مورد نظرش انتخاب بکنی. توی پلی استیشن 4 یه همچین چیزی هستش، ولی مثلا میری روی کال آف دیوتی اون پایینش نوشته جوین سشن که زمان زیادی هم میبره. عموما با اینترنت یه جورایی اومدن یه سری تصاویر یا کارتایی به قول خودشون با دسترسی سریع ایجاد کردن که به صورت هوشمند بهت پیشنهاد میکنه. And there we go. Destruction All-Stars now quickly starts thanks to PS5's ultra-high-speed SSD. Okay, I think we've got enough people on our party, so let's jump in. We're keeping the focus on PS5's user experience today, so let's zip ahead so we can see more. And just like that, we're in. We don't have time to play a full match today, but I do think we have time to take a quick photo. To do that, I'll just tap the Create button on the DualSense controller. PS5 is always capturing recent gameplay, but when you compose a shot, even using in-game photo mode, you can capture a high-quality screenshot here. This optimizes capturing the moment, letting you review and choose to share later on. I should mention, screenshots and video can be captured at up to 4K on the PS5 console. خب این توضیحاتی که دادش در مورد دکمه شیر کنترلر بودش که شما هر وقت که بخواید عکس یا ریکورد یا از صفحه بازیتون فیلم بگیرید با دکمه شیر کنترلر این منو میاد بالا. جیسس کرایست، این منو میاد بالا و شما میتونید گیم پلی که از قبل ضبط شده مثل PS4 که میتونستید تنظیم بکنید تا نهایت 30 دقیقه گیم پلی شما همیشه در حال ضبط بود و با زدن دکمه شیر میتونستید اونو سیوش بکنید. یه نکته دیگه هم گفتش که هم عکس گرفتن و یعنی اسکرین شات گرفتن و هم فیلم ضبط کردنش به صورت 4K هستش. Okay, so far we've shown off how to jump into activities, how to chat with your friends, get into groups together to play, capturing gameplay, all of that while in game.
But what if I want to play a different game? او Welcome to the PlayStation 5 home screen. This خب این صفحه اصلی PS5 یعنی شما روشن میکنید با این صفحه روبرو این میشید. صفحه هوم هستش آره که بازی ها اون بالا لیست شده برمون، همینطور ستینگ و قسمت استور و قسمت پلی استیشن پلاس که قبلا بود، بالاش هم من دارم آره میبینم. بالاش هم ببینید گیم و مدیا و ستینگ و پروفایل و این پایینم که باز همون توضیحاتیه که همیشه را توی پلی استیشن 4 هم اگه شما آنلاین بودید روی بازی بودید پایینش توضیحات در مورد استور، قیمتش و اگه چیز اضافه‌ای داشتش توضیح میده. This is where you'll land when you start up from a powered off state and where you'll go when you want to choose a new game to play or download. The layout of the space is designed to present games and game content beautifully on a 4K display with simple and super fast access to what منو هم به صورت 4K براتون اجرا میشه. توضیحات میداد راجع به این که خوب طراحی شده، خوشگله، دسترسی خوب. آره خیلی از خودش راست. آره خیلی تعریف می‌کنه. you need. And in case you're wondering, media-related apps will have their own space like this one. But today we're focused on gaming. Each game has its own hub completely integrated, so all you need to do is scroll down to see activities you can jump right into. Video clips, stories about the game, DLC, and more. Backward-compatible PS4 titles will benefit from some of these features too. Let's move. که هر بازی کارت مخصوص به خودشو داره، یعنی شما میتونید پروگرس همون بازی هم بعدن که روشن کردید برید. امکانات قشنگی بود تا اینجا که حالا توضیحاتش کامل راجع به بازی از استور گرفته، ولی خب اینم در نظر بگیرید خب کسی که حالا PS5 داره حتما آنلاینه و به دسترسی اینا داره، ولی خب سرعت اینترنت و تمام اینا هم خب تاثیر داره روش دیگه. خب خیلی این چیزا فیچرایی که گفتش مربوط به آنلاینه، یعنی همش آنلاینه. آره. One spot to the left and check out Explore, which brings together all your games. We saw a view of this from the control center earlier, and another view will also be in the new PlayStation app for mobile devices. Explore keeps you in the loop with official stories from PlayStation and from all the games you're following, including trending media from the community. We'll be testing and learning about this feature in the US at launch, so not everyone will have this on day one. But it gives you میگه که این قسمت اکسپلور رو توی لانچ ما تست میکنیم، توی بخش آمریکا قرار تست بشه، ببینیم چه ویژگی‌هایی میتونیم بهش اضافه کنیم و چه ایراداتی خواهد داشتش. احتمال زیاد برای بعضی از کاربرا حتی این موضوع که حالا این منوی اکسپلور وجود نخواهد داشت. کلا هم اکسپلور بخشی هستش که در رابطه با بازیایی که تا حالا دنبال کردی، چیزایی که حالا دوست داشتی و بازیایی که داری هم خبر، همین که حالا به حساب یه سری کارت‌های مربوط به اونا رو بهت نمایش مثل اکسپلور اینستاگرام عمل میکنه تقریبا، یعنی چیزایی که شما دوست دارید و تو اکسپلور اینستاگرام حالا شما غذا لایک بکنید یا چیزای دیگه ببینید، بیشتر تو اکسپلور اونا برای شما میاد. اینم همون حالتو داره. a good idea of the direction. And this is PlayStation Store for PS5. It's completely integrated into the system. It's not a standalone app anymore. در مورد PS استور که داره صحبت میکنه، میگه که این سیستم پلیستیشن استور PS5 با خود کنسول مچ شده و دیگه یه اپلیکیشن جدا نیست که مثلا شما برید داخلش یه اپلیکیشن باز بشه. یعنی عین خود منو شده، یه قسمتی از منو. یه قسمتی از منو شده در اصل. توی پلی استیشن 3 اگه یادتون باشه اصلا یه اپلیکیشن بود که باید دانلود میشد، روی سیستم هم حتی میداد بعضی وقتا. توی پلی استیشن 4 هم همینه. آره توی پلی استیشن 4 اومدن به عنوان یه دونه اپ گذاشتن. موقعی که داخلش میبینید یه منوهای جدیدی میاد، یه صفحه‌های جدیدی میاد و تا به اینترنت هم وصل نباشید نمیاد. ولی توی پلی استیشن 5 همینطور که گفته مثل اینکه یه قسمتی از منوه کلا، یعنی همه چیش توی همون منو نیاز نیست واردش بشید یه قسمت جدید بیاد. ولی Browsing for new بیاد پایین توضیحات بیشتر games to play will be easier thanks to the speed of PS5 and a more personalized store experience. خیلی به سرعت PS5 مینازه. امیدوارم که این شوافی که داره میکنه واقعا همین باشه که میگه. You'll be able to browse the latest games and deals. You'll find PS5 games and many backward-compatible PS4 games too. میگه توی استور هم بازی PS5 هستش، هم بازی‌های backward compatible که مربوط به PS4 میشه. یعنی بازی PS4 تون هم میتونید روی PS5 داشته باشید. I'm sad to say, but we are almost out of time. So let's pull up Control Center one more time with a tap of the PlayStation button.
نرفت تو استور بهمون نشون بده، گفت حال ندارم. On our way out, why don't we quickly share that photo we took in Destruction All-Stars? We can find recently captured media in this handy card in Control Center. اینجا هم دوباره برمیگرده تو همون کپچر مدیا که عکس بازی یا فیلم بازیشون رو سیو میکنه و میخواد اونو انتشار بده برای دوستاش. From here, we can do some quick edits, but I think I'm ready to share it right now. میتونید ادیت هم بکنید همونجا عکساتونو و یا اینکه همونجا مستقیم بفرستید بره. On PlayStation 5, I have the option to share videos and images to supported external من اینجا فقط توییتر رو میبینم، فیسبوک و یوتیوب و اینا خبری نیستش فعلا، یا اینستاگرام حتی. services, or I can send them directly to one of my parties. Remember, parties are bigger than just voice chat now, so I'll select one of my favorite parties here. Let's attach a quick message here. The DualSense controller makes this really easy. PlayStation 5 supports voice dictation in a number of languages, so you no longer have to type messages with the keyboard if you don't want to. باز یه خاصیت قشنگ دیگه برای PS5، شما میتونید به صورت صوتی کلمات یا جملاتی که میخواید تایپ کنید و بگید و کنسول برای شما اونا رو تایپ بکنه. توی گوشی اندروید که حالا من خودم دارم یا گوشی آیفون هم همچین خاصیتی هستش که با زدن دکمه میکروفون میتونید اون مطلبی که میخواید بنویسید و گفتاری بگید و اون تایپ بکنه. توی PS5 هم این موضوع هست که گفتش چند تا زبان خواهد بود. امیدوارم از فارسی هم پشتیبانی بکنم. منم امیدوارم ولی شک دارم به این موضوع. Simply select the microphone button. Here's a cool detail. If my friend hasn't yet played the activity where I captured this media, and the game's developer thinks that activity might contain spoilers, they'll receive a warning before they view it. چه جالب. میگه که اگه من یه عکس یا فیلمی برای حالا پارتی یا حالا دوستم بفرستم و سیستم یا حالا سرور بدونه که دوست من اون مرحله رو بازی نکرده، قبل از اینکه عکس رو باز بکنه بهش یه دونه اعلان خطر یا اعلام اسپویلرز میده. مراقب باش که لو نره داستان برات. پس این میشه گفت که یه سرور خیلی زنده ایه PS5 که همه چیزو مد نظر گرفته. Well, that's it for our demo. There are many more exciting features we couldn't get to today, but we're super excited to share more of the PlayStation 5 and PlayStation app user experience with you in the coming weeks headed to launch. اینم صفحه‌ایه که شما تو رسموت میره کنسولتون. البته گفتش این ویدیو مخصوص دموه، حالا این یه دمو از منو هستش که احتمال زیاد تغییراتی توش به وجود خواهد اومد و خیلی از منوهای دیگر رو تو PS5 حالا موقعی که به بازار عرضه بشه بیشتر از اینا میبینیم. ولی خوشگله سیستم خاموش شدنش. آره شیکه. آره در کل هم چیزشو خیلی فنسی کرد. And of course, this was just the first look at what fans could expect on day one. The team at PlayStation is committed to evolving this experience with our community in the months ahead. We look forward to sharing more. Thanks for watching. خب آخرش هم گفتش که تیم پلی‌استیشن خیلی سعی میکنه یا خیلی خوشحال میشه که این موضوع رو پیشرفت بده، این منو رو پیشرفت بده. این فقط برای روز اول هستش و خیلی چیزای جدیدتر و قشنگتری تو راهه. خب نظر کلی چی بود آقا جاوید؟ والا نظر کلی این بود که خب خیلی امکانات جالبی اضافه شده بهش. قطعا خب ورژن 1 الان ما توی پلی‌استیشن 4 ورژن 8 سیستم عامل رو داریم باهاش کار میکنیم. تازه هر کدوم از اینا کلی دوباره زیر ورژن میخوره، یعنی مثلا 6.01 بود، 6.02 بود، 6.20 بود، 6.50 بود، 6.70 بود، 6.72 بود، بعد شد 7. حالا ببینید حالا دیگه پلی‌استیشن هم قطعا پشما کل ورژن ها رو گفت. خب بعد روی 6 من چیزی که توی این منوها حالا زیبایی ظاهری و هندی بودن یا همون رادست بودنش خیلی چیزاش خوب بود، اما اصلی ترین موضوعی که کل این منوی PS5 داشتن یه اینترنت خوب. شما حتما باید اینترنت خوبی داشته باشید تا بتونید از این ویژگی‌ها بهره مند بشید. اگر اینترنت درست حسابی نداشته باشیم تقریبا 70-80% این منوها به درد نخور میشه برای ما. پشم. مرسی از اینکه این ویدیو رو دیدید. این از یوزر اینترفیس PS5.
امیدواریم که روز عرضه با منوی قشنگتری حتی از این روبرو بشیم و با اینترنت خوبی که مخابرات در اختیار ما قرار میده حتما بتونیم از این منوها استفاده بسیار خوبی رو ببریم. آقا جاوید مرسی از اینکه تو این ویدیو هم همراه ما بودید مثل همیشه. بچه‌ها میگن که علی حرف نمیزنه تو ویدیوها، چرا؟ خب ویدیوهای تخصصی جاوید بیشتر حرف میزنه، من تخصصی توش ندارم. امیدوارم تو این ویدیو براتون زیاد حرف زده باشم سردرد بگیرم. مرسی از همتون. موفق باشید. خداحافظ. بچه‌ها سابسکرایب یادتون نره. کامنت هم حتما بذارید. سابسکرایبتون میخواید نپره کامنت حتما بذارید.